بعد از برداشت پروفیل تولی و مقاطع ارزی در طول هر یک از این مسیرها، مسیر اصلی و رمپ و لوپمون احیانا، که در واقع برای اینه که برنامه بتونه مختصات هندسی مسیرها رو شناسایی کنه، در واقع الان وقت این هست که اگر ما اطلاعات میخکوبی داریم، اون اطلاعات رو الان برای هر یک از این مسیرها توی برنامه وارد کنیم. توجه کنید که ممکنه اینجا اجازه بدید یه مقدار زوم کنم و ببینیم ما در طول هر کدوم از این مسیرها، حالا فرضاً این مسیر لوپمون 1 متر به 1 متر نقطه برداشت کرد و در انتهای کار که این در واقع مقاطع به نرم افزارهای CSTP فرستاده میشن برای آنالیز مقاطع ارزی و در واقع حالا محاسبات سطوح و احجام. خب هر 1 متر به 1 متر ما مقطع خواهیم داشت، اما امکان داره و البته منظور اینه که یعنی همین این قضیه الان کافی ممکنه باشه، ولی ممکنه از طرفی هم کار به این صورت باشه که در واقع نقشه بردار رفته باشه و در طول این رمپ یه سری نقاط زمین رو به صورت میخکوبی برداشت کنه و بیاره که حالا دیگه در اون حالت فواصل مختلفی هست و یه متر نیست و در واقع شاید خروجی کار هم در انتها فقط روی اون نقاط میخکوبیه در واقع قرار ارائه بشه. تو این حالت ها باید اطلاعات میخکوبی تو همین مرحله و قبل از که بخوایم بریم جلوتر تو بحث طراحی تقاطع وارد نرم افزار بشه برای هر کدوم از این مسیرهای اصلی و مسیر، البته یعنی بیشتر مسیرهای رمپ و لوپ، ولی میتونه مسیرهای اصلی هم باشه. برای این کار با توجه به اینکه ممکنه اطلاعات میخکوبی با فرمت‌های مختلف توسط نقشه برداری شده باشه، اونایی که کاربرایی که با CSTP کار کردن میدونن که فرمت‌های مثلا فرمت توتال استیشن، فرمت جنریک، فرمت‌های مختلفی تو نرم افزار CSTP هست برای خوندن اطلاعات. فرض بر اینه که کاربر اطلاعات رو با هر فرمتی که هست، اطلاعات میخکوبی، اینها رو توی نرم افزار CSTP میخونه، در قالب یه فایل پروژه ذخیره میکنه و بعد توی نرم افزار CSTP مپ برای هر کدوم از این مسیرها امکان در واقع ورود اطلاعاتش هست. به این معنی که شما اگه الان برید تو منوی فایل و قسمت ایمپورت، یه مورد اینجا هست، البته الان دیسیبله به خاطر اینکه این پرسشنامه در واقع این پنجره پروفایلر بازه. اگه اینو ببندین شما میتونید برید تو منوی فایل ایمپورت، قسمت CSC پلاس گراند سکشنز رو بزنید و از اینجا بریم توی فولدر، فرض کنید اینجا سروید. همونطور که میبینید 3 تا فایل پروژه هست اینجا، در واقع فایل های GRP، فایل هایی که اطلاعات نقاط زمین رو نگه میدارن. اینا در واقع فایل هایی هستن تو نرم افزار CSTP، حالا CSTP، CST پلاس یا CST پرو، که اطلاعات زمین رو داره. برای مثال کاربر میتونه مسیر در واقع اطلاعات این فایل پروژه 11 مربوط به مسیر 11 است، 21 مربوط به مسیر 21 و 1 مربوط به مسیر همین لوپ 1 مونه. مسیر 11 رو میتونه انتخاب کنه در واقع اون فایل رو، بعد شماره مسیر رو هم به که متعادی شماره 11. اگه الان و البته این کار رو توی برای مسیرهای دیگه هم اجازه بدین اول من سریع انجام بدم، یعنی همین الان میگم فایل 21 رو بخونه و بذاره برای مسیر 21 و دوباره یک بارم برای مسیر 1 و بذاره برای روت آیدی شماره 1. اطلاعات میخکوبی الان از اون فایل ها داخل این اومد و حالا به عنوان نمونه من الان همین پروفایلر رو که باز میکنم و روی نقاط اگه دقت کنین شما میبینین که یه سری مربع‌های سبز رنگ که در واقع محل مقاطع میخکوبیه، سیستم اینا رو گذاشته براتون شناسایی کرده. توی پروفایلر هم که حرکت میکنید ببین نمونهش الان اینجا، همونطور که تو این قسمت اگه دقت کنین اینجا من همونطور که حرکت میکنم روی یکی از مقاطع که میرسم، که حالا از اینجا من ایمان کنم یه ذره چیزتر کنیم، مثلا اینجا شما اگه دقت کنین الان اینجا عبارت سروید رو براتون نوشته به معنی اینکه این میخکوبیه. توی پلنم مشخصه که در واقع یعنی اینجا این قسمت این یه نقطه میخکوبیه.
این در واقع مکانیزمیه که برنامه اطلاعات مربوط به نقاط میخکوبی رو الان لابلای اینها براتون گذاشته. توی اون ایمپورت یا در واقع ورود اطلاعات، در صورتی که نقاط میخکوبی فقط بر مبنای کیلومتر باشن و در واقع حالا فرض کنید نقشه بردار با فرمت توتال کار نکرده، با فرمت جنریک کار کرده که مقاطع ارزی که وارد به صورت میخکوبی وارد برنامه CSTP کرده ایکس و ایگرگ پلن هم نداشته باشن، برنامه خودش از روی کیلومتر در واقع مقایسه میکنه با کیلومتر این مسیر و مختصات اون نقاط رو پیدا میکنه و میذاره اینجا. یا حتی اگه مختصات در واقع نسبت به مختصات این مسیر اصطلاحاً آف باشه، یعنی اصلا توی این مسیر نباشه، باز هم برنامه اینا رو تصحیح میکنه و میشونه سر جاش. عین همین قضیه الان برای مسیر شماره 11 هست. این مسیر اصلیمون اگه دقت کنین، باز اینو توضیح بدم. به محض که این روت آیدی رو ما اینجا عوض میکنیم، برای اینکه این نقاط بیاد روی این حالا نشون داده بشه، کافیه این ابزار رو یه بار خاموش روشن بکنید. این الان اومد اینجا. باز اینجا دقت کنیم 25 متر مقطع ارزی واقعی میخکوبی داریم که اینا رو در واقع بعداً هم در انتهای کار ما روی این مقاطع فقط شکل مقاطع ارزی رو آماده میکنیم و احجام و غیره. مسیر 21 هم باز اینجا این ابزار یه بار کلیک میکنیم، این هم که مربوط به مسیر 21. باز اینا نقاط میخکوبی هم. یکی دیگه از مواردی که حالا زودی منو ببندم اول. یکی دیگه از مواردی که حالا در واقع حالا تو این قسمت یا تو قسمت‌های بعدی، یعنی تو مراحل بعدی هم میتونه کاربر انجام بده، ولی به هر حال باید کاربر اینو انجام بده، بحث ورود اطلاعات خط پروژه مسیرهای اصلیه. چون بالاخره ما الان کار پلن مسیر رو برای فرض کنید یه لوپ تموم کردیم، حالا فرض کنید تمام لوپ و رمپ‌ها رو ترسیم کردیم، هر تصحیحی لازم بوده کردیم و دیگه الان از این مرحله به بعد مرحله در واقع خط پروژه گذاری و بعد مقاطع ارزی توی این مسیر هست. خب چون بحث خط پروژه گذاریه و خط پروژه گذاری لوپ یا رمپ هم وابسته به خط پروژه اصلیه، در واقع ما توی مرحله به هر حال باید خط پروژه مسیرهای اصلی رو هم وارد کنیم که منظور از این وارد کردن یعنی کلا یعنی تعریف کنیم. حالا این تعریف خط پروژه برای این مسیرها میتونه توی مود پروفایلر انجام بشه که مثلا فرض کنیم ما الان بیایم رو مسیر شماره 21 که این مسیر هست، این مسیر اصلیه، و بیاد کاربر اینجا خط پروژه طراحی کنه، در واقع خط پروژه‌شو به صورت گرافیکی هم اینجا بذاره که حالا راجع به این مسائل توی یه فیلم آموزشی دیگه البته ما صحبت می‌کنیم، اون موقع راجع به پروفایلر صحبت می‌کنیم که توی این محیط چطوری میتونه کاربر خط پروژه بذاره. البته خیلی کلا چیز ساده ما نمونهش به این ترتیب کرییت پروژکت لاین میکنه و از همینجا خط پروژه میذاره و میره جلو. با دستور کنترل یو آنلو کردیم توی این. البته حالا یا به صورت گرافیکی بود یا میتونست عدد وارد کنه برای همین خط پروژه که رفت جلو به صورت دیستنس الیویشن، یا اینکه کاربر میتونه بیاد تو منوی تولز توی روت اینترچنج دیزاین و قسمت پروژکت لاینز وارد شه. اینجا در واقع حالت پرسشنامه هست که کاربر میتونه بیاد توی این پرسشنامه ها و اطلاعاتی وارد کنه، در واقع برای مسیر 11 برای مسیر 21 که مسیرهای اصلی هستن، یا میتونه حتی از کلید ایمپورت استفاده کنه و فرض کنید مثلا اصلا مسیرهای اصلی شما قبلا توی نرم افزار CSTP کار شده و علتش اینه که اصلا این مسیر آزادراه بزرگراهی بوده که قبل از که بخوایم به بحث تقاطعاش برسید شما دو تا مسیر رو طراحی کردین و حتی بحث احجام هم تا حالا تو غیر از این قسمت‌ها تو بحث احجامش هم کار انجام شده، به این معنی که پس شما خط پروژه اینا رو توی فایل دارین، میتونید اینجا کلید ایمپورت رو استفاده کنید و مثلا برای روت آیدی شماره 11 ایمپورت بزنید و خط پروژهش رو از یه فایل پروژه CSTP بخونید برای مسیر 11 و بعد برای مسیر 21. ما راجع به این پرسنامه لاین اف پروژکت تو بحث طراحی تقاطع که تو قسمت‌های دیگه در واقع راجع به صحبت بیشتری می‌کنیم، جزئیاتش رو میگیم. و یا میتونه کاربر اصلا دستی اینجا وارد کنه. حالا مثلا نمونه دستیش هم اینه که مثلا من این حالت نان میذارم باشه و بعد چون نقطه اوله مثلا فرض کنید خط پروژه به این صورت وارد میکنم. البته بخاطر اینکه من این
مثال رو قبلا یه بخشیشو توی همون مود پروفایلر طراحی کردم. حالا اینکه نقطه اوله، بعد مثلا میتونم بیام بگم اینجا قوس پارابولیکه و کیلومترش این دفعه 33025 ممیز 196 466 ممیز 958 ارتفاعشه و قوس سهمیش هم با طولهای 45 45. به همین ترتیب من میتونم اطلاعات خط پروژه رو برای این مسیر شماره 11 تعریف کنم. خب فرض کنید الان من دو نقطه دیگه هم تعریف کردم برای مسیر شماره 11. برای اینکه اینو ذخیره کنم این اطلاعات، حالا چه با دستی پر کرده باشم چه با کلید ایمپورت از اون فایل پروژه آورده باشم، من باید اینجا در واقع کلید سیو رو بزنم و حالا میتونم یه آنالیز پروفایل هم بکنم و سیو رو بزنم. که البته سیو بیشتر برای این خط پروژه است، فقط آنالیز پروفایل برای اینه که ارتفاع نقاط توی مقاطع مختلف به دست بیارم. حالا میتونم مسیر 21 رو لود کنم اطلاعاتشو، که خب فعلا من خط پروژه‌ای ندارم و اطلاعات خط پروژه مسیر 21 رو به همین ترتیب پر کنم. اون دو نقطه رو فرض کنیم من پر کردم. حالا نقطه سوم در واقع نقطه سوم آخر خط پروژه است. من میتونم از لیست انتخاب کنم. هم معمولا موقع که روی این سل هستید شما با فرض کنید قرار گرفتن روی این سل میتونید کاراکتر P رو بزنید روی کیبورد، کاراکتر C رو بزنید به معنای نوع قوس، یا N بزنید که یعنی قوس نداریم. P در واقع پارابولا بود، C سیرکولار بود. اینم آخرین نقطه و ارتفاعش هم 469 ممیز 549. اینم سیو میکنیم. اینجا ما مقادیر پی رو ندادیم، مقادیر پی رو فراموش کردیم بدیم. علتش اینه که چون من وقتی پی زدم اینجا باید الیکوال 2 رو پر کنم. اینا 124 و نیمه. و الان دقت کنید که سیستم حالا آیکونای کنترل طراحی رو این بغل برامون نشون میده با توجه به کیلومتر پیدا کرده. حالا سیو میکنیم و کلوز میکنیم. پس در واقع یعنی اگه الان من تو مود پروفایلر برم میبینین که ما یه خط پروژه‌ای در واقع با برای این مسیر 21 مونه و اینم مسیر 11 مونه که حالا دیگه خط پروژه داره. ما میتونیم این منحنی بروشنش هم حذف کنیم که سریعتر نقاط رو ترسیم کنه برامون. اینم مسیر 21. اینم میتونیم تا اینکه منحنی بروشنش رو برداشتیم.